بنام خدا سلام و شبتون بخیر. امروز شنبه اول سرطان 1398 خورشیدی است که برابر می شود با 22 جون 2019 میلادی. با مجموعه خبری ساعت 8 شب آریانا نیوز آریانا خوش آمدید. سرخط مهمترین خبرها. رویارویی نهایی تیم‌های فوتسال زیر 20 سال افغانستان و جاپان. تصفیه درباره صلح افغانستان در پاکستان. پاکستان بعد از افغانستان بیشترین صدمات را از منازعه دراز مدت افغانستان متحمل شده است و ما می‌خواهیم این وضعیت پایان یابد. و انتقادها از سفر رهبری کمیسیون مستقل انتخابات به دوبی. نشست صلح در مورد افغانستان در مرکز پژوهش صلح لاهور در پنجاب پاکستان با حضور سیاستگران افغان برگزار شد. وزیر خارجه پاکستان میگوید کشورش خواهان یک افغانستان صلح آمیز است و پاکستان دنبال تیوری عمق استراتژیکش در افغانستان نیست. در این نشست نزدیک به 30 چهره سرشناس افغانستان شرکت کردند. برخی رسانه‌های پاکستانی میگویند که از آدرس طالبان هم هیئت به پنجاب آمده است. علی اصغری گزارش می‌دهد. دھڑوں کے 40 سے زائد نمائندے اور وفود شرکت کر رہے ہیں. رهبران افغان پاکستان را بر راستگویی می طلبند، اما جمع دیگر خواهان همکاری جدی اسلام آباد در این برهه حساسند. رئیس جمهور غنی که بار بار دعوت اسلام آباد را با لحن تند جواب داده بود، هفته پیش رو به این کشور می رود. پیش از آن پاکستان زمینی نشست صلح افغانستان را در پنجاب فراهم کرد و منتقدان سرسخت حکومت در این نشست شرکت کردند. اسلام آباد تنها پیام صلح و کابل داد و گفت کشورش هم مورب برای آمدن ثبات در منطقه اینان را یاری می کند. دیدگاه پاکستان در مورد افغانستان روشن است. افغانستان در صلح با خودش و با همسایگانش باشد. پاکستان بعد از افغانستان بیشترین صدمات را از منازعه دراز مدت افغانستان متحمل شده است و ما می خواهیم این وضعیت پایان یابد. رسانه های پاکستانی از قول گلبدین حکمتیار آورده است که تنها گفتگوها میان آمریکا و طالبان برای حل بحران افغانستان بسنده نیست. این افغان هاست که می توانند مشکلاتشان را حل سازند. انتظارها بر این بود که طالبان در این نشست با نمایندگان سیاسی افغان گفتگو کنند. شبیه دو دور نشست مسکو. فکر نمی کنیم طالبان اشتراک کنند. ما فکر نمی کنیم. و از این نشست باقی دایم ما کدام چیزی نمیبره. پاکستان هیچ گاه نمیخواه صادقانه برخورد بکنه. دست انتخاباتی صلح اعتدال بر رهبری حنیف اتمر از شرکت کنندگان مهم این نشست است. آنان ابراز امیدواری از همکاری پاکستان برای صلح افغانستان کردند. در دول ناستی نه واسه په پاکستان بلکې د افغان په مختلفو هیوادونو کې چې هغه وکولای شي د سولې په برخه کې مفید تمام شي، دوام پیدا کړي او د مستقیمو مذاکراتو زمینه مساعده کړي. دولت افغانستان همواره به پاکستان تاخته است. اسلام آباد را متهم به همکاری و پناه دادن با گروه های حراس افغان می کنند و اینک هم نقش پاکستان در روند صلح را بی اثر نمی دانند. هر کشور که در موضوع صلح قدم بردارن ما از استقبال میکنیم. ما از بعض نیات سوی خاصتا آیسای پاکستان آگاه هستیم. جناب آیسا همه ایز دهی باره بسیار صراحت داشتند. مردم از وضعیت کنونی بد تنگ آمدن و از حکومت میخواهند هر راه ممکن برای رسیدن به صلح را به تجربه بگیرد. راه ساده گفتگوی میان افغان ها گفته میشود که تاکنون طالبان برای آن نشست تن ندادند. رئیس کمیسیون مستقل انتخابات با یک عضو این کمیسیون و رئیس و معاون دبیرخانه کمیسیون مستقل انتخابات برای خریداری دستگاه‌های بایومتریک به جای افراد تکنیکی کمیسیون به شهر دوبی سفر کردند. نهادهای ناظر انتخاباتی رفتن اعضای رهبری کمیسیون و رئیس دبیرخانه آن را به جای افراد مسئول شوق بر سفر و تفریح می‌خوانند و تاکید می‌ورزند که باید یک کمیته متشکل از افراد متخصص در داخل کشور دست با اقدام خرید سافت ویر های بایومتریک می زدند. دیونا سمدی با جزئیات بیشتر.
رای دهندگان در روز انتخابات ریاست جمهوری پیش از ریختن رای در صندوق ها برای تضمین شفافیت شناخت بایومتریک خواهند شد. اما کمیسیون مستقل انتخابات روی خرید دستگاه های بایومتریک با کمپانی مشخص شده در حال چانه زنی است و اعضای رهبری کمیسیون انتخابات و رهبری دبیرخانه آن به جای افراد تکنیکی برای نهایی سازی سافت ویر این دستگاه ها به دبی سفر کردند. شوق و ذوق چکر برای ما به شما بسیار اهمیت داره که از این فرصت استفاده بکنیم و برای به چکر خود بریم. ما هیچ دلیل را نمی‌بینم که توجیه کننده باشه برای سفر اعضای رهبری کمیسیون مدار نشان. اما برخی از نامزدان انتخابات ریاست جمهوری از عدم اراده حکومت در تامین شفافیت انتخابات شاکی‌اند و خرید دستگاه‌های بایومتریک انتخابات را در گرو حکومت می‌دانند. فایده نبود دستگاه بایومتریک به جیب آقای غنی میره. لذا او بخشی که بودجه که جامعه جهانی نمیده باید حکومت افغانستان تامین بکنه. حکومت افغانستان چون به فایدهش نیست این را تامین نمیکنه. با آنکه به کارگیری از دستگاه های بایومتریک در انتخابات سال پار مجلس نمایندگان ناکام و پر از چالش های تکنیکی بود، اما این بار دوم است که کمیسیون مستقل انتخابات برای این آزمون آستین برزده است. پر پول کمیسیون که یو تخنیکی کارمند هم نسته چه دوی څنګه مونږ دې ته توکو ولرو چې مونږ به راتلونکي ټاکنې شفاف یو د قوانینو مطابق ولرو. هغه ډیوایسونه هغه اوزار په دې باندې باید دولت یا حکومت باید پیسې مصرف نکی، هغه بی جای پیسې دي. خواستیم دیدگاه کمیسیون مستقل انتخابات را در باره چرایی عدم حضور نماینده های فنی کمیسیون در خریداری ابزار بایومتریک داشته باشیم، اما موفق نشدیم. پیش از این کمیسیون انتخابات قرار بود بر اساس قانون انتخابات تعدیل شده در تمامی روند انتخابات از فناوری جدید استفاده کند، اما اکنون تنها در روز انتخابات رای دهندگان شناخت بایومتریک می شوند. شماری از نمایندگان مجلس میگویند که میر رحمان رحمانی رئیس مجلس نمایندگان است و اعلام آن به عنوان رئیس مصوبه مجلس است. این نمایندگان میگویند که ایجاد تنش‌های لفظی و فیزیکی نمیتواند مانع کار وی در کرسی مجلس نمایندگان شود و سرنوشت یک رای جنجالی هم با کارت‌های سبز 192 نماینده روشن شده است. اما برخی دیگر از نمایندگان مجلس میگویند که تنش به میان آمده در مجلس پایان نیافته و راه حل آن عملی کردن اصول وظایف داخلی است. رفیع صدیقی این گزارش را تهیه کرده. مجلس نمایندگان مرجع تصویب قوانین و نظارت از عملکرد حکومت بیش از یک ماه است که به بی‌سرنوشتی به سر می‌برد و کرسی ریاست خالی است. نمایندگان مجلس ادامه این وضعیت را به زیان کشور می دانند و می گویند که هرچند رئیس مجلس مشخص گردیده و آرای اکثریت را نیز با خود دارد، اما حلقات تلاش دارند تا چالش مجلس از میان برداشته نشود. هیچ آدم غیر مسئول وارد تالار نشده، یک و دوم آقای رحمانی از 224 رای 123 رای گرفته، مسوده ترتیب تایید و به ادارات مربوطه روان شده. آقای رحمانی رئیس ولسی جرگه افغانستان هست. انتخابات باطل نیست، انتخابات آقای رحمانی 50 جمع یک پوره کرده. بعد از اون موضوع 50 جمع یک هم موضوع 192 کارت برای علنی سبز هم دو بار آقای رحمانی گرفته. اما برخی از نمایندگان مجلس میگویند که عملی کردن اصول وظایف داخلی میتواند چالش مجلس را حل کند. بحث قومی نیست، بحث رحمانی و اصولی نیست. ما ادای ریاست را نداشتم و ندارم بعد از انتخابات، اما بحث تطبیق اصول هست. تالار که در چو وقت رئیس یو سلسله مشکلات روان دی و نن اکثر وکیل صاحبانو تشریف ورایدی او کوشش پدی دی چې یو د قانون مطابق دی حل یار پیدا شي. به درازا کشیده شدن چالش در مجلس نمایندگان مردم را به سوتو آورده و میگویند که اگر چانه‌زنی‌ها برای کرسی ریاست مجلس به نتیجه نرسد، مجلس نمایندگان با بنبست دیگری روبرو خواهد شد.
شکستاندن میز ریاست مجلس اوج وحشت و بی‌حرمتی به حق مردم است و این موضوع باید پیگیری شود. شماری از نمایندگان مجلس با ابراز این مطلب میگویند که فضای قانونگذاری مجلس و فضای درگیری و بی‌بندوباری مبدل شده و این وضعیت پذیرفتنی نیست. در همین حال ریاست دبیرخانه مجلس نمایندگان از تمامی نمایندگان مجلس میخواهد تا دست از ویران کردن دارایی‌های عامه بردارند. رفیع صدیقی این گزارش را هم تهیه کرده. در حالی که تنش‌های به میان آمده در مجلس به بیش از یک ماه می‌رسد، اما بر روز چهارشنبه برخی از نمایندگان تلاش کردند تا مانع احراز کرسی رئیس از سوی میرحمان رحمانی شوند و حتی میز ریاست مجلس را شکستاندند که به باور نمایندگان این عمل اوج وحشت و بی‌حرمتی به خانه ملت را نشان می‌دهد. حرمت‌ها شکسته می‌شود و ای به یک رسم تبدیل میشه و ما از هر گزینه‌ای که او باید باعث یک گزینه بازدارنده و نگهداری شود از او عملا استفاده میکنیم. این نهایتی وحشت نشان میده. هم شکستاندن میز و چوکی و هم مثلا برخوردهای فیزیکی بین هم وکیل سایبایی برای مردم افغانستان قابل تحمل نیست و ای واقعا مایه مایوسی او مردم میشه که در او روز انتخابات با تحمل نمودن مشکلات بسیار زیاد به پای صندوق‌های رای رفتن. در همین حال ریاست دبیرخانه مجلس نمایندگان تخریب دارایی‌های عامه را پذیرفتنی نمی‌داند و از نمایندگان مجلس می‌خواهد که حفظ آن از مسئولیت‌های آنان است. برخوردهای فیزیکی و لفظی و گپا به پارلمان‌های گپ عملی طبیعی است و شما می‌بینید که افراد داخل سلیقه مختلف در پارلمان جمع میشن مشکل می‌داشته باشند، اما بر ترتیب برای حل از او به شکستاندن و تخریب دارایی‌ها امن است. نمایندگان مجلس تاکید می‌ورزند که ادامه تنش‌ها در مجلس که برخوردهای فیزیکی را نیز به همراه داشته است پذیرفتنی نیست و باید یک راه حل قانونی برای چالش‌های مجلس سنجیده شود. سه ماه پس از دستور رئیس جمهور برای ساخت پل کمپانی کابل، تنها یک پل استحکام در کنار پل اصلی ساخته شده است. رئیس جمهور دستور داده بود که تا دهم ماه ثور امسال پل کمپانی که به اثر سیلاب ها از بین رفته است ساخته شود. وزارت ترانسپورت میگوید طرح ساخت مجدد پل کمپانی تکمیل شده و به زودی روی ساخت این پل کار میکنند. سمه جهش با جزئیات بیشتر. در ماه حمل سیلاب‌های شدید در کابل، پل اتصالی غرب را با پایتخت در منطقه کمپانی از بین برد. رئیس جمهور در همان روزها از چرخبال وضعیت این منطقه و پل را نظارت کرد. بعد دستور ساخت آن را تا تاریخ دهم ماه ثور داد و از آن وعده نزدیک به سه ماه می‌گذرد و در ساخت این پل دیده می‌شود که خشت روی خشت گذاشته نشده است. یه بایی تو مشکلات مبتلا هستیم که بیخی از حد تیر با خدا نه موتر مانده نه جان مانده نه تان مانده. سه ماه گذشت سر ازی یک دونه پول مقتی یا نتانیستن. از این دولت چی توقع داشته باشده؟ آیا کار کلان کده میتونه؟ یک پل استحکام برای حل مشکلات این مردم از سوی وزارت دفاع ملی در حال ساخت است که ظاهرا کار آن نیز به اتمام رسیده است. پولی که شما میبینین عملا در کوتاه‌ترین مدت با خاطر حل مشکلات مردم جور شده که مشکلات نهایت زیاد بوده، سیلاب بوده و پول تخریب کرده و آن قریب به بهره برداری سپرده می شود. وزارت ترانسپورت که مسئولیت ساخت این پل را دارد میگوید کار دیزاین این پل تکمیل شده است و به زودی روی ساخت آن و یک پل دیگر کار میکنند. سروی و دیزاین پلی که قبلا تخریب شده بودند تکمیل شده و فعلا هم در مراحل تدارکاتی است که بعد از مراحل تدارکاتی انشالله کارش آغاز خواهد شد. مردم در منطقه کمپانی به شدت دچار مشکلند و نزدیک به یک کیلومتر را راه از مسیر دریا عبور میکنند که این وضعیت برای مردم قابل قبول نیست و میخواهند حکومت هرچی زودتر کار ساخت پل اصلی را تمام کند. دوباره خوش آمدید. مسئولان شهرداری کابل میگویند که پایتخت 112 پارک تفریحی دارد. آنان تاکید می‌ورزند که اگر سکتور خصوصی علاقمند باشد، شهرداری کابل ساخت پارک ها را به اجاره خواهد داد تا هم سکتور خصوصی سرمایه گذاری بتواند و هم برای مردم خدمات عرضه شود. مسئولان شهرداری کابل میگویند که از این طریق شهرداری و سکتور خصوصی میتوانند درآمد به دست آورند. پایتخت افغانستان شماره کم از پارک های تفریحی دارد. پارک هایی که از آنها مردم استفاده درست نمی کنند. به گفته شهرداری کابل،
همکنون 112 پارک در شهر کابل وجود دارد که برخی از آنها به سکتور خصوصی واگذار شده تا از این طریق هم درآمد شهرداری بالا برود و هم برای شهروندان خدمات خوبتر ارائه گردد. کابل خروالی شخصی سکتورون ته بلنه ورکوي دیارلس هغه پارکونه دي چې هغه بالکل آماده دي د کابل خروالی لخوا ترڅو شخصي سکتورونه راشي او په دې برخه کې دمونږ سره همکار اوسي. برخی اعضای سکتور خصوصی میگویند که اگر شهرداری کابل توسط قراردادهای درازمدت سرمایه گذاری روی پارک های تفریحی را اجازه بدهد، آنان حاضر هستند تا روی پارک ها سرمایه گذاری کنند. ما حاضر هستیم که اعضای خود تشویق بکنیم که در پارک های تفریحی هم سرمایه گذاری بکنند. طوری که ما شما میبینیم در روی در پارک هایی که موضوع پای سکتور خصوصی کشانیده شده و اعضای اتاق تجارت و سرمایه گذاری افغانستان در او سهم گرفتن، او پارک ها موفق هستند و مردم خوب خدمات عرضه میکنند. این هم برخی پارک های شهر کابل است که مردم به آن رفت آمد دارند. باشندگان شهر کابل میگویند که این پارک ها را شهرداری باید به سکتور خصوصی بسپارد تا با یک مدیریت تازه هم خدمات افزایش یابد و هم درآمد. یک شورواله دولتی است، فقط اینم یا همین مونا کله همین مونا زاو تیر میشه. اخر خدمات چې باید وسی له کانتین هوټل او د دغه پودریانو بخوایت منول سی او باید عالی خدمات وړاندې سی. اخر خدمات نشته. برخی باشندگان کابل میگویند که بسیاری پارک ها هم اکنون پناهگاه های معتادان مواد مخدر شده و مردم نمی توانند از پارک ها به عنوان بخش های تفریحی استفاده کنند. توجه کنید به نرخ شمار از اسعار خارجی در برابر پول افغانی در بازارهای کابل. یک دلار امریکایی 80 افغانی و 80 پول، یک یورو 91 افغانی و 30 پول، یک در همین مورد 21 افغانی و 90 پول. هزار تومان ایرانی 6 افغانی و 5 پول، 1000 روپیه پاکستانی 525 افغانی و 1000 روپیه هندی 1150 افغانی. وضعیت هوای کابل و چند شهر دیگر کشور. کابل آفتابی بلندترین درجه حرارت 31.3، 19 هرات آفتابی بلندترین درجه حرارت 37.3، 21 مزار شریف آفتابی بلندترین درجه حرارت 38.3، 24 جلال آباد آفتابی بلندترین درجه حرارت 37.3، 25 قندهار آفتابی بلندترین درجه حرارت 40.3، 26 غزنی آفتابی بلندترین درجه حرارت 27.3، 12. تشکر از همراهیتان با خبرهای آریانا.